در جهانی که تهمت مثل سنگ می افتد روی شیشه روح، من 1000 بار می شکنم، 1000 بار تکایم را جمع می کنم و هر بار از میان ترک‌های تازم نور بیشتری رد می شود. در جهانی که هیچ کس حال دل شیر زخمی را نمی پرسد، هنوز من کنار زخمهایم برای خودم چای می ریزم و به ماه یاد می دهم چطور وسط این همه چرک آدم ها هنوز بلد باشد روی آب استخر، روی شیشه پنجره لبخند بی صدا بیاندازد. و در جهانی که خستگی را نمیفهمند، یاد گرفتم گاهی به جای توضیح دادن فقط در را ببندم و روی مبل بنشینم و به صدای نفس کشیدن خودم گوش بدهم و آرام زیر لب با خود بگویم عزیزم، تا همین جا هم شاهکار کرده ای. من نه تسلیمم نه دیوانه، فقط خستم و هر روز صبح که چشم باز می کنم یک تکه از خودم را از زیر آوار قضاوت‌ها بیرون می کشم و می گویم من فقط نقش تحمل کننده را ندارم، من خود قصه‌ام و زنده این داستانم.